تو این ویدیو میخوام جواب سوالاتتون رو در مورد زبان انگلیسی در کالج جورج براون پاسخ بدم. سلام، من نازی هستم. توی این سری ویدیوها دارم براتون از زندگیم، از تجربیات مهاجرتم و زندگیم در تورنتو میگم. ویدیوهای قبلی که براتون ضبط کردم اولین قدمی بود که توی تورنتو برداشتم تو کانادا و فکر میکردم واجب و لازمه برای شما که بدونید، برای هر کسی که میخواد مهاجرت کنه یا در کانادا زندگی کنه باید اینو بدونه که باید اول از همه زبانش خوب باشه تا بتونه اینجا زندگی کنه. از تجربه خودم گفتم که روز دوم سفرم به کانادا بر من چه اتفاقی افتاد و چطوری شد که وارد کالج جورج براون شدم. رفتم اونجا رو بهتون نشون دادم و اینکه چه شکلیه و چجوری ثبت نام کردم. اما سوالاتی که شما پرسیده بودین، یکیش این بود که یه نفر از من پرسید 5 سال اینجا داره زندگی میکنه و به خاطر مشکل زبان مجبور شده تو فروشگاه های ایرانی کار کنه. این باعث شده که ناراحت باشه و بگه که من هیچ پیشرفتی نکردم و زبان یاد نگرفتم و به این خاطر چون زبان بلد نیستم نتونستم اون کار مورد علاقه‌ام رو ادامه بدم. خب این واقعیته. اگر که شما زبان انگلیسیتون خوب نباشه، یعنی نتونین اینجا صحبت بکنین اونجوری که دوست دارین، مطمئنا خیلی سخته که هر رشته و هر کاری رو که دوست دارین دنبالش برید. چون اگه بخواید با شرکت‌های کانادایی کار کنین، اول از همه باید یه رزومه خوب بلد باشید که بنویسید و براشون بفرستید. باید بتونین مدرک کانادایی داشته باشین و بگیرین، بهشون ارائه بدین و بعد از اینکه استخدام شدین تو اینترویو شرکت کنین، تو مراحل کاری حرفاشون رو بفهمین که از شما چی میخواین و بتونین کارتون رو انجام بدین. همه اینا زبان میخواد. وقتی کسی زبان بلد نیست و میاد اینجا، حالا چه به صورت ویزیتور، ویزای میخواد کار کنه، ورک پرمیت داره، یا اینکه به هر طریقی وارد خاک کانادا میشه، شما اگر زبان بلد نباشید و بخواید کار کنید، تنها چیزی که کمکتون میکنه برای ادامه دادن اینه که با فروشگاه های ایرانی کار کنید که خب ایرانی ها میان و میرن، تازه همونجا هم بازم ازتون میخوان که زبان انگلیسیتون در حدی باشه که بتونید اگه مشتری غیر ایرانی اومدن جوابشون رو بدید. پرسیده بودن که این دوره چند سال است. ببینید، و یه نفر دیگه هم پرسیده بود که آیا تعیین سطح از چه سطحی شروع میشه. اولی که بهتون گفتم توی اون ویدیو که من اولی رفتم امتحان تعیین سطح دادم، با اینکه 7.5 آیلتس 5 سال پیش داشتم، ولی توی امتحان تعیین سطح اونا شدم لول 3. خب به دلیلش هم واضح بود، به خاطر که توی این 5 سال من هیچ تلاشی نکرده بودم، دوباره تکرار تمرین نکرده بودم، همه رو فراموش کرده بودم. از لول 3 شروع شد. هر سمستر توی این کالج 2 تا لوله، لول 3 و 4 برای من شد یه سمستر، 5 و 6 شد یه سمستر، همینجوری 2 تا لول یه سمستر براتون حساب میکنن. و در صورتی شما میتونین اوسب بگیرید که حداقل 1 سال بخواین اونجا یا 1 سمستر درس بخونید. مثلا من اگر که لول 7 بودم، که اونجا نهایتا تا لول 8 داره، 7 و 8 بود، یه سمستر میشد، فکر نکنم به من اصلا اوسب میدادن، چون لول های زیادی بود و باید پاس میکردم مدت زمان، یعنی 1 سال تحصیلی رو باید اونجا میبودم که شامل 2 سمستر میشه، بنابراین به من اوسب تعلق گرفت. پس بنابراین شما اولی که میرین ازتون امتحان تعیین سطح میگیرن. امتحان تعیین سطحشون هم همون ساختمون 200 کین که بهتون نشون دادم، طبقه پایینشه، کامپیوترها رو گذاشتن، مثل آیس ازتون امتحان میگیرن. ریدینگ، لیسنینگ، اسپیکینگ، همه اینا رو دونه دونه ازتون میگیرن و سطحتون رو مشخص میکنن. مثلا شما میشین سطح 3، بهتون میگن شما باید دیگه در حد لول 3 هستین، از 3 به بعد باید شروع کنین. شما میرین ثبت نام میکنین برای لول 3 و 4 برای 1 سمستر که پرونده تحصیلیتون باز میشه و 1 سمستر 3 و 4 رو میخونین. بعد همینطوری ادامه میدین تا لول 8. لول 8 آخرین مرحله، البته تا لول 9 هم داره و من چون داشتم اوسب میگرفتم و آکادمیک یرم یه طوری شد که دیگه با 8 تموم نمیشد، وگرنه 2 سمستر قبلیشو نمیتونستم از اوسب استفاده کنم، مجبور شدم لول 9 رو هم خوندم، یعنی تا آخرین لولش که کامل اون 1 سال آکادمیک یر من کامل بشه.
ازم پرسیدن که چطوری بود، آیا با این دوره میتونم روان صحبت کنم یا فقط به صورت گرامری آموزش میده. ببینید، این واقعا مشکلی بود که من خودم هم داشتم. من رفته بودم اونجا که حرف زدن رو یاد بگیرم، ولی بیشتر تمرکز اونها روی بحث زبان آکادمیک بود، چون بیشتر تمرکزشون روی رایتینگ بود، داشتن اسی نویسی رو آموزش میدادن. و حتی رفتم دفتر بهشون گفتم که من اومدم اینجا حرف زدنم خوب بشه. گفتن خب ما شما رو فقط داریم آماده میکنیم برای رفتن به دانشگاه، شما اگه واقعا میخوای اسپیکینگت خوب بشه باید بری تو تیم هورتون یا یه جایی کار کنی. نمیخوام بگم که نمیتونم بگم که کالج زبان یا هر کالج زبانی فقط اسپیکینگ رو دارن یاد میدن، همه مهارت ها رو دارن آموزش میدن، اما اینکه رو کدومی که تمرکز داشته باشن، کالج جورج براون بخش زبانش بیشتر روی رایتینگ لسنینگ تمرکز داره، اما اسپیکینگ هم در کنارش هست. حالا من یه مقدار یاد گرفتم، اسپیکینگم خوب شد به خاطر اینکه به ما اعتماد به نفس میدن، دارن با آمون سر کلاس هم سطح و لول ما حرف میزنن، هر کسی تو هر سطح و لولی هست. اما اینکه بهتون بگم شما کامل میتونید حرف زدنتون خوب باشه و روان صحبت کنید، نه اینطوری نیست. اول از همه باید اعتماد به نفس شما خودتون داشته باشید و بعد شروع کنید به حرف زدن. کالج زبان جورج براون متاسفانه یه بدی که داره اینه که ایرانی ها اونجا خیلی زیادن و ما توی کالج وقتی داشتیم میخونیم یه عالم دوست فار ایرانی رو پیدا کردم که هنوز با هم دیگه دوست هستیم. تو هر کلاس حداقل 4 نفر 3 نفر ایرانی بودن. تو راه رو وقتی داشتن راه میرفتن و یه طنزی هم که من نوشتم و تو روزنامه اونجا چاپ شد همین بود که به جای شنیدن زبان انگلیسی داشتیم فارسی میشنیدیم، چون که ایرانی ها خیلی زیاد بودن. و یکی از استادامون که اونم ایرانی بود، البته تو لول آخر، گفتش که یکی از دلایلی که ایرانی ها توی این کالج خیلی زیادن اینه که ایرانی ها عاشق برندن. خب جورج فران هم یه برنده و اینجا حتما میاد. بنابراین ما بیشتر با همکلاسی هامون داشتیم فارسی حرف میزدیم، از تکالیفی که داشتیم، چجوری باید تکالیف رو انجام بدیم و به همدیگه کمک میکردیم. خیلی به همون کمک نمیکنه، به خاطر که مجبور نیستیم حرف بزنیم تا حرف زدنمون تقویت بشه. و من اینو بهتون بگم که حرف زدن رو در کالج جورج براون، ولی در رشته گرافیک دیزاین یاد گرفتم، نه تو مقطع زبانش. وقتی که رفتم گرافیک دیزاین بخونم اونجا هیچ همکلاسی فارسی زبان نبود، معلم داشت درس میداد، دانشجوها همه نیتیو بودن، هیچ کدوم هم سن و سال منم نبودن و معلم داشت تمام اصطلاحات گرافیک دیزاین رو برای بچه هایی میگفت که اینجا یا دیپلم گرافیک گرفته بودن و اینجا بزرگ شده بودن. بنابراین هم سطح و لول منم حرف نمیزد، داشت مثل بقیه حرف میزد، مثل همه آدمایی که اینجا دارن زندگی میکنن، انگلیسی خیلی قوی و اصطلاحات جدید رشته گرافیک بود که من اصلا اینا رو نمیدونستم چون بکگراندی نداشتم. واقعا دچار یه چالش خیلی خیلی بزرگ شدم و این باعث شد که دوست پیدا کنم، سعی کنم دوست پیدا کنم. یه خانمی هم کلاسی من بود، بنگلادشی بود، خب زبانش خیلی خوب بود، با اون دوست شدم. یه خانمی که مکزیکی بود دوست شدم، با همه بچهای کلاس سعی کردم دوست بشم، از هر کدومشون بپرسم الان استاد چی گفت، الان آموزش امروز چی بود، اصلا تکلیف فردا چیه، من چی باید بنویسم، چون اصلا نفهمیدم دقیقا گفت چی. با اینکه بعد 1 سال بود که من داشتم زبان میخوندم، ولی کامل متوجه نمیشدم اصطلاحات و کلمات و آموزشهایی رو که میدادن. خب این کار من خیلی خیلی زیاد کرد. سمستر اول من شبانه روز توی یوتیوب بودم و lynda.com داشتم فقط یاد میگرفتم چطوری با اپلیکیشن ها کار کنم، به خاطر که من اصلا نمیدونستم فوتوشاپ، این دیزاین، الستریتور، کار با اینا رو بلد نبودم. فکر میکردم که تو کالج قراره یاد بدن، ولی اونجا چون همه دانشجوها کسایی بودن که از دبیرستانی که اومده بودن اونجا زبان خونده، اونجا گرافیک خونده بودن، بلد بودن، به هر حال بچه های اینجا همه از بچگی با فتوشاپ دارن کار میکنن، با اپلیکیشن رو کار میکنن و بلدن، مثل من نبودن. اونا هیچی درس ندادن و شروع کردن به کارهای حرفه‌ای انجام دادن. مثلا اولین جلسه پرسید که کی بلده الستریتور، همه دستشون بالا بود. کی بلده این دیزاین، همه دستشون بالا بود. کی بلده فتوشاپ، من یه کوچولو فقط فتوشاپ بلد بودم. و وقتی دید همه بلدن، فردا صبح یه دونه پوستر طراحی میکنیم با این مضمون.
من موندم این وسط که اصلا کجا چطوری باید من طراحی بکنم. همین احساس نیاز شدید و اینکه گیر افتاده بودم یه جایی که نمیفهمیدم چی میگم، باعث شد که حرف بزنم، خودم رو مجبور کنم که حرف بزنم و بفهمم، چند بار بپرسم، اگر که وقتی داره برام توضیح میده هم کلاسی متوجه نمیشم، دوباره بپرسم میشه یه بار دیگه بگی چجوری بود، اینجا کجا بود. و این باعث شد که دیگه خجالت رو بذارم کنار، ترس رو بذارم کنار، چاره ای نداشتم، یا باید تموم میشد، تموم میکردم، میذاشتم درس خوندن رو کنار، یا اینکه میجنگیدم و میرفتم جلو.